هیچ وقت دروغ نمیگم، چرا که دروغگوی دشمن خداست. هیچ وقت غیبت نمیکنم، چون تا هنوز از گناه های خودم فارغ نشدیم که وارد گناه های دیگران شد. هیچ وقت قضاوت در مورد دیگران نمیکنم، چون تنها خدا قاضی است و او میتونه در مورد دیگران قضاوت. و این قلب من دروازه شار نیست که یکی بره و بیاید. فقط یک نفر است و هیچ وقت خیانت نمی کنم، چون در ذاتم خیانت نیست. یه لطفی کن تو گردن بگی این دیوونه رو بغل بگی دوست دارم خدای من دلی از همین عشق و پس نگی.